سلام دوستای عزیز، خوش آمدین در برنامه خود. دوستا با این که بریم امروز یک کیک اسفنجی تیار کنیم. بیننده باشین دیگه تا آخر برنامه را. خب دوستا برای شروع دیگه 3 تا تخم مرغ دارم اینجی. نصف قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری هم وانیل،
خود دوستای عزیز، یک کیک از ما آماده شد دیگه. انشالله با اینکه بری میره دیگه واس کنیم سیل کنیم که چطورم ده. ایر تزیین کنیم قنجقه شربتی شکر. خب دوستای عزیز، یک کیک اسفنجی از ما خیلی قشنگ پخته شده. از پشت روی خیلی خوبش پخته شده دیگه. مال وقت از که دیگه بخیر یک چای کنی بشی کیک را بخوری. دوستا دیگه جای شما خالیه دیگه. شما بخیر خانه جور کنین، همزی رقم کیک از ما واری جور کنین بشین بخورین دیگه. دیگه دوستای عزیز دیگه خدا شما رو نگاه کنه، خدا شما رو وقت خوش کنه دیگه. بیننده باشین دیگه دوستا. یعنی رقم کیک جور شده دیگه. ما خیلی دوست داشتم از این جور کنم بخورم دیگه. اما امروز رو مخورم دیگه. دوستا دیگه خدا نگهدار شم. خدا حافظ شم دوستای عزیز. شما رو در خدا سپردم.